در سراسر کتاب صحیح بخاری که گفتیم از صح کتب بعد از قرآن میدونن، برید بگردید یه دونه حدیث از امام حسن امام مسلم پیدا کنید بیارید، من مشتریم. اهل بیت باشه اینا، از امام باقر و امام صادق که هم عصر همین آیه محمد بخاری هم. یه دونه روایت پیدا کنید بیا جایزه بگیرید. در سراسر کتاب صحیح بخاری از حضرت زهرا فقط یه روایت است، سیدت نساء اهل الجنه ها. میگم بعد پیغمبر از همه بهتر بود، آدم روی کره زمین از همه بهتر، از این آدم بهترین روی کره زمین فقط یه دونه روایت است از جناب عایشه، 260 روایت. از امیرالمومنین خلیفه چهارم عشره مبشره 10 تا صحابه تاب، دوست دارین 4 یار نبی را، ابوبکر را، عمر، عثمان، علی را، فقط 29 تا حدیثه. از ابو هریره 10 برابر علی ابن ابی طالب علیه السلام. ببین کار به یه جایی میرسه که محمد ابوریه دانشمند محقق مصری این دادش در اومده سنی، ما تعجب میکنیم از اینکه از ابو هریره مجموعاً 17 ماه بیشتر با پیامبر نبوده. این کل از زمان اسلام آورد پیامبر بعدش به شهادت رسید 17 ماه بوده. این همه روایت نقل شده است. صحیح بخاری انقدر میاره، بقیه کتابا رو برید اصلا مختون سود میکشه. ولی از علی که از اول طفولیت در دامن پیامبر بزرگ شده، در تمام سفرها و حضرها غیر از تبوک فقط یه جنگ، از بچگی تا روز آخر موقع جان دادن که رو سینه امیرالمومنین جان داد، فقط 29 روایت نقل کردن. داد مصری در اومده. کدوم اهل بیت، کدوم پیغمبر عزیز من؟ حالا خود در صحیح مسلم آوردن که آقا بعد من کل دار و ندارم چیه؟ قرآن و اهل بیت. اهل بیت رو بوسیدن گذاشتن کنار، قلع و قم کردن. چه بوسیدن؟ قلع و قم کردن گذاشتن کنار. بعد چی آوردن؟ بدایه و نهایه جلد 3 صفحه 159، مبسوط سرخسی جلد 10 صفحه 163، تفسیر رازی جلد 32 صفحه 32، نهایت فی غریب الحدیث ابن اسیر جلد 1 صفحه 438، لسان العرب ابن منظور جلد 4 صفحه 209. خذوا نصف دینکم من الحمیرا. پیامبر فرمود نصف دینتون از جناب عایشه بگیرید. حالا این روایت رو بخونید که مستدرک حاکم جلد 3 صفحه 509، آیه ذهبی هم آورده گفته صحیحه. میدونید اهل سنت دیگه چه حاکم بیاره یا ذهبی بگن صحیحه که انه در صحیح بخاری و صحیح مسلمه. این دو تا خیلی مهمن. میگه روزی عایشه ابو هریره رو دعوت کرد به منزل خود. عایشه به ابو هریره گفت ای ابو هریره این احادیث چیست که تو از رسول خدا در بین مردم منتشر می‌کنی؟ از کجا در میاری؟ من زن پیغمبرم میتونم بگم من و پیغمبر تو خونه بودیم تنها بودیم اینو گفت. تو اینا آقا هر جا بودی آقا 10 نفر دیگه هم با کنار تو باشن دیگه. مگر تو غیر از اون چیزی که ما شنیدیم و دیدیم چیز دیگری هم شنیدی و دیدی؟ ابو هریره گفت ای مادر ام المؤمنین شما که مشغول بودید و در یک دست آینه و در دست دیگه سرمه داشتی و برای پیامبر خودت رو آرایش می‌کردی، گفت تو مشغول عشق بازی بودی، ولی من مشغول بودم و کارم جمع کردن حدیث بود. گفت تو حواست به این چیزا نبود، یه دست آینه داشتی یه دست سرمه. اینا من نمیگم و اینا ابو هریره میگه. به کی؟ به جناب عایشه ام المؤمنین عایشه داره. کی با جوابشو بده؟ خود اینا. چه میدونم چی شد نصف دین از کی بریم پس بگیریم ما؟ اینو داشته باشید. آیه ذهبی کم کسی ذهبی جلد 1 صفحه 5 تو تذکرة الحفاظ میاره. صبحی سالم تو علوم الحدیث شواهد کم و ذهبی از من کافیه. میگه ان ابابکر جناب ابوبکر جمع احادیث النبی، کل احادیث پیغمبر جمع کرد فی کتاب فبلغ عددها 500 حدیث. تعدادش رسید چقدر شد؟ 500 تا حدیث شد. ثم دعا بنار، آتش خواست، فاحرقها. چیکارشون کرد؟ آتششون داد. کلاً بخشنامه شد عزیزان. صحیح مسلم جلد 3 صفحه 95، مسند احمد جلد 4 صفحه 99، معجم کبیر طبرانی جلد 19 صفحه 370، تاریخ دمشق جلد 29 صفحه 274. که چی شد؟ آقای در زمان خلیفه اول دوم کلا نقل حدیث از پیامبر ممنوع بود. اگه میگفتی شلاق میخوردی، بعضی از صحابه کتک خوردن بندگون خدا یا نقل میکردن آقا با پیغمبر بود، پیغمبر جو فرمود بگی بزنیدش، میفتن میزدن، درازش میکردن شلاقش میزد، همه میترسن. میگه جناب عثمان هم که اومد سر کار همان بخشنامه رو تمدید کرد. معاویه اومد سر کار گفت هیچ کس ایاکم به احادیث رسول الله، اجازه ندارید احادیث پیغمبر رو بگه الا حدیثا کان علی عهد عمر، الا احادیثی که در زمان کی بوده؟ خلیفه دوم بوده. هیچ کی حق نداره. بعد کیا رو باید نقل میکردن؟ هیچ کی نه. جناب عایشه، عبدالله ابن عمر، ابو هریره، اینا اجازه دارن. بعد خذوا نصف دینکم عن الحمیرا، نصف دینتون هم از ایشون بگیرید.
پس بدونید چه بلاییه. یعنی اسلام اهل بیت رو قلع و قم، همون بلا که کاری که یهود کرد. یهود دست برد تو کتاباش، اینجا خدا قرآن حفظ کرده نمیتونن، تو دور و بریا دارن دست میبرن. 1 قرن منع حدیثه، بعد 1 قرن اجازه میدن حدیث نقل کنی. ببین الان شما رایفی پور میشه اون سخنرانی که هر کدومتون بدین من بگید من چی گفتم، پوستتون نمیکن تا 1 قرن. بعد 1 قرن قرار از من حرف نقل بشه. چی نقل میشه؟ اصلا مگه من دیدن که نقل بشه؟ یکی از شما مونده آلزایمر گرفته، میگن چه خبر، چی میگفت این رایفی پور؟ میگه من 5 سالم بود ننم ما رو به زور میبرد سخنرانیای این ساندیس میدادن تهش. نه آب معدنی دادن. نمیدونم چی فهمیده بودی از جلسات من؟ 1 قرن. برادران شیعه و سنی، شما رو به جان خودتون منطقی باشید. آقای بخاری خودش این حرفا الکی نیست، اینا رو گوش کنید. جناب آقای بخاری میگه ای مردم، من که این صحیحو نوشتم، گوش کنید، 600,000 تا حدیث رو زیر و رو کردم، 2700 تاش کشیدم بیرون. آقای مسلم صاحب صحیح مسلم میگه من 300,000 تا روایت رو بالا پایین کردم، اینا رو کشیدم بیرون. بخاری که میگه من هر روایتی که نقل کردم 2 رکعت نماز خوندم، غسل گرفتم، وضو گرفتم، استخاره کردم. مثلا میکشی خودتو میبینی حدیث قدیر رو نقل نکردن. طبری 2 جلد فقط کتاب نوشته، 2 جلد اسناد قدیر رو آورده، یعنی ته متواتر. آقای بخاری استخاره بعد اومده نیورد. برید دینتون رو بگیرید. از کی؟ میگه 600,000 تا روایت بود من رفتم. تو خودت پیغمبر رو ندیدی، صحابه رو ندیدی، چی رو داری نقل میکنی؟ از کجا میفهمی بود یا نبود؟ از 600,000 تا 2700 تا رو کشیدی بیرون. آقای احمد ابن حنبل 30,000 روایت رو در مسند خودش جمع کرد. میگه من این 30,000 تا رو از لای 1,000,000 حدیث کشیدم بیرون. یحیی ابن معین از اسطوانه‌های علمی اهل سنت و تو بحث رجال دیگه آخرش دیگه میگه ای صاحب حدیث لا یکتب عن کذاب الف حدیث. میگه میشه کتاب نوشته باشه یه نفر 1000 تا حدیث از کذابا توش نباشه؟ چجوری جدا کردیم؟ میشه رجالیه، یعنی تعیین میگه آدم راست میگه یا دروغ. تاریخ بغداد جلد صفحه 43. آیه ذهبی از شعبه میگه که کسی به اندازه من روی علم حدیث بررسی نکرده است و به این نتیجه رسیدم که 3/4 آنچه در کتاب‌های ماست کذب است. سیر اعلام النبلاء آیه ذهبی جلد 7 صفحه 226. احمد بن حنبل از شعبه بن حجاج نقل میکنه، همین شعبه معروف، که من روایاتی را از عبدالرحمن بن ابی لیلا شنیدم که اگر برای شما آنها را نقل کنم همه شما دقت کنید رافضی خواهید شد. شعبه میگه من روایت‌ها رو شنیدم که اگه نقل کنم همتون شیعه میشید، منتها نقل نمیکنم. یعنی ببین کلی این کذبه ها هست، 4 تا اون لا درستم هست. چی؟ بزن بغل. گفتم از حضرت زهرا به اون عظمت یه دونه. امام حسن و امام حسین که هستن احتمالاً حرفاشون قابل استناد نبوده دیگه، احتمالاً نعوذ بالله دروغ میگن دیگه. الشیبانی ابو عبدالله احمد بن حنبل متوفی 241 هجری، علل و معرفت الرجال جلد 3 صفحه 354. ذهبی هم در تذکرة الحفاظ جلد صفحه 193 در مورد شعبه چی میگه؟ شعبه ابن حجاج حجت و حافظ، 300,000 تا حدیث حفظ بوده شعبه و شیخ الاسلام بود. ابن مدینی احتمالاً این باید باشه. گفته که او 2000 حدیث نقل کرده است. سوری گفته که او در علم حدیث امیرالمؤمنین بود. شافعی گفته اگر شعبه نبود کسی در عراق حدیث نمیشناخت. ابوبکر بکراوی گفته که کسی را ندیده است که به اندازه شعبه خداوند را عبادت کرده باشه. عابدش اینجوری سانسور میکنه، ببین اون غیر عابده چی کارا کرده. دشمنی با اهل بیت جدی است.